سلام عرض کنم خدمتون با جلسه 19 از آموزش رویت معماری در خدمتون هستم. خدمتتون عرض کنم توی این جلسه میخوایم یه مقداری آشنا بشیم با اینکه چطور میتونیم برای دیواری قرنیزی ترسیم کنیم، برای دیواری گچبری ترسیم کنیم. مثلا نصف دیوارمون سنگ باشه، نصف دیگه دیوارمون مثلا رنگ باشه، گچ و خاک باشه، حالا هر چیز دیگه. یک سری آیتم های مهم دیوارها هستن تو ترسیم. خیلی با این مسائل شما در حقیقت سر و کار دارید تو پروژه و آیتم های بسیار مهمی هستن که باید بهشون دقت کنید. اما قبل از اینکه من بخوام شروع کنم تدریس رو، اگر شما ما رو از یوتیوب تماشا میکنید خواهشمندم که کانال ما رو سابسکرایب بفرمایید و ویدیوهای ما رو لایک کنید و اگر از آپارات ما رو تماشا کنید ویدیوهای ما رو دنبال کنید و در حقیقت کانال ما رو دنبال کنید و ویدیوهای ما رو لایک فرمایید. خب طبق معمول میرم اول سراغ پاورپوینتمون. خب ترسیم قرنیز، گچبری و سنگ بدنه دیوارها. اول میخوام با یه آیتمی آشناتون کنم، آیتم wrapping at insert و wrapping at ends. آیتم های بسیار مهمی هستند و بعد از اون حالا سراغ دیوار میریم و این قسمت modify vertical structure که تو حالت سیکشن فعال میشه که اینجا نوشته شده رو بهتون توضیح میدم. اما در حال حاضر برای من wrapping at insert و wrapping at ends مهم. خب روی تو بازی کنم. من قبلا بهتون یاد دادم یه دیوار رو ترسیم کنید تو جلسات گذشته، چطوری لایه بندیش کنید و اینا رو دیگه باید به جلسات گذشته رو مرور کنید و اگر خودتون آشنایی منو دارید که دیگه موردی ندارید. خب یه پنجره رو من میخوام داخل این دیوار ترسیم کنم. ببینید اتفاقی که برای من میفته، قشنگ به صحبت من دقت کنید. پنجره که اینجا ترسیم میشه، نازکاری من انگار اینجوری اومده اینکه شما یک کیک و ورده در بیرون بخرید اینجوری برش بزنید، انگار هم اینطوری نازکاری و لایه لایه کنار میبینم، در صورتی که اصلا یه همچین چیزی رو ما توی پروژه هامون نداریم. خب پس توی پروژه ما چه کاری باید انجام بدیم وقتی یه همچین اتفاقی برامون نمیفته؟ ببینید من روی قسمت وال میرم و ادیت تایپم رو میزنم. دو تا گزینه دارم، wrapping at inserts و wrapping at ends. حالا این wrapping at insert و ends چیه؟ اینا رو توی اگه من اینجا ادیتو بزنم این پایین هم داشتیم default wrapping at ends یا at insert به چه شکلیه. برمیگردم اینجا تغییر میدم، اپلای میکنم که شما اینجا تغییراتش رو ببینید. من wrapping at insert یعنی دقیقا جایی که یک دیوار من تداخل پیدا میکنه با یه آیتمی مثل همین حالا مثلا پنجره، من باید چیکار کنم؟ یا باید بیام اینجا وقتی روش کلیک کنم سه حالت من میده. exterior یعنی همون فضای خارجی که صحبت کردیم، interior فضای داخلی و اوس که دو جهت میشه. ببین میگه یا شما باید توی اینجا بیای، حالا اون دیواری که داری exterior یعنی اون نمای خارجی که داشتی رو بچرخونی بیاری این ور دیوار. نیا کن من اپلای میکنم ببینیم چه شکلی میشه. دقت کن این چرخید اومد اینجا، شما این شکل رو همه جا میبینید، ولی اینکه تیکه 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 باشه رو هیچ جایی توی پروژه نمیبینید. یا نه اینتریور هم میخوام اتفاق براش بیفته، حالا اون بسته به جام وضعیتم. اینتریور ببینید تا سر کور هسته من، حالا اینکه چرا انقدر از این لبه میاد این انقدر میاد، اینا رو من حالا جلوتر الان مهم نیست و میخوام بدونید. روی دوتاش بذاریم، دوتاش امتداد بده اپلای کنم، اکستریور رو میاره، اینتریور هم میاره، به همون شکل به هم وصل کنه و این قسمتی که برای من مهم بود رو که با یک پنجره تداخل داشت رو به این شکل پوشش بده که این شکل درستیه، نه اون شکل لایه لایه بندی شده.
خب یه اوکی کنی، بیام اینجا انتهای دیوارم هیچ موقع اینطوری تمام نشه. شما هیچ دیواری نمیتونی بری از کنارش واسی تماشا کنی، مثلا یه لایه مثلا اینجا من بتونی دارم، از کنار یه لایه گچی دارم، بعد رنگ دارم. نه، یکی از اینو برمیگرده دیگه، برمیگرده مثلا این ور آجر داری برمیگرده این ور. نیا کنی به این شکل. شما میای روی دوباره وال، دوباره قسمت edit تایپت، حالا wrapping at end میگه میخوای اکستریورت برگرده، این کامل اکستریور رو برگردون. یه ذره نازوکاری اینتریور رو داد داخل تر به اندازه ضخامت اکستریور، یا نه میخوای اینتریورت برگرده. ببین برگردوندش پشت اولین لایه، در حقیقت اولین لایه نازوکاری اکستریورت. خب این حالا بسته به جایی که نیاز داری اینو باید تنظیم کنی که میخوای اکستریورت برگرده اینجا نازوکاریت یا اینتریورت برگرده. ولی این دیگه هر دو رو نداره، یا اینه یا اونه یا هیچ کدوم. خب ما با این دو آیتم با هم آشنا شدیم. حالا میخوایم بریم در مورد آیتم بسیار مهمتری با هم صحبت کنیم. خب ادیت تایپ اومدیم، قبلا بلدیم ادیت رو میزنم، پریویوم رو میزنم. حالا دارم دیوارم میبینم با در حقیقت نازوکاری رپینگ هایی که براش تعریف کردم که از اینجا اکستریور رو برگردون، از اینجا هر دو رو برگردون. بخاطر این شکلی شده و نه قبلش اون چیزی که شما میدیدید این بودش. تا اینجا رو با هم دیده بودیم. خب ببینید یه آیتم هایی داریم این پایین صفحه نوشته modify، یعنی اصلاح کنم vertical structure section preview only. میگه که اصلاح کنم سازه رو به صورت عمودی، یعنی سازه رو به عمودی بکش، من اصلاحش کنم. میگه تو حالت سیکشن فقط میتونی اینو ببینی، اینا فعال میشه. اینجا باید ویو تو بیاری بذاری رو سیکشن، modify type attributes، و حالا شما داری دیوارت رو به حالت عمودی میبینی و این گزینه‌ها فعال شد برات. خب دیوار من دیوار 6 متری خیلی بلنده، یعنی 6 متری چیه؟ یه سامپل های داری اینجا. میگه من اون دیوار سامپل رو باید 6 متر گذاشتم، تو که من نیازی ندارم مثلا 6 متر، مثلا 1 متری هم ببینم کافیه برام. چیزم خب فقط یه سامپلی ببینم که کاری که میخوام رو انجام بدم. خب ببین میرم سراغ پاورپوینته. ببین چی میخوایم بگیم. گفتیم یه مودیفای ورتیکال استراکچر میخوایم بگیم تو حالت سیکشن فعال میشه که بهت گفتم. الان این صفحه رو واسه تموم کردم، میام سراغ صفحه دومت. صفحه دومت چی میخواد بگه؟ میگه میخوام آیکونا رو توضیح بدم. مودیفای میخوام بهت بگم، اسپریت رژین رو میخوام بهت بگم، مرج رو میخوام بهت بگم، اساین لایر رو میخوام بهت بگم، سویپس، ریوال. که حالا خود این ریوال و سویپس آیتم های بسیار مهمی هستن که بهشون میرسیم. بعد میام توضیح میدم نحوه ترسیم تیراهن رو در این هم چیز مهمی نیست توی وال سویپ. بعد وال سویپ حالا دیگه میخوام سراغ قرنیز و اینا. فعلا فقط میخواستم سرتیتر بهتون بگم، بریم سراغ توضیحاتش. خب رویتو میارم. اول آیتم مودیفای، من مودیفای میزنم یه کدوم لایه رو میخوام بگم این لایه، درست شد؟ حالا من میتونم وقتی روی این لایه هم کلیک میکنم مثلا بیام این لایه هم رو یه تغییراتی توش ایجاد کنم. الان در حقیقت یه ذره بهتر
ببین مثلا اینجا میگه آقا این دیواری که داری مثلا ضخامتش 10، این نازوکاری که داری 20، من مودیفای زدم اینو کنم 30. خب این بزرگ شد، اینجا هم تغییر کرد. این مودیفای حالا شما میزنی و دقیقا تغییراتی که میخوای رو میتونی اعمال کنی. خب ببینید مودیفای باید انتخاب کنید، بزنی رو لبه، بعد اینجا مثلا میخوای بگی آقا این مثلا 1 سانت نیست، مثلا 2 سانت، به این حالت میتونی اصلاحاتت رو انجام بدی. دوباره مودیفای قطع کنی، مودیفای بزنی روی این لبه، مودیفای قطع کنی، مودیفای بزنی روی این لبه. ببینید به این شکل. این از بحث مودیفایش. من برگردم بسته شد. خب من روی 1 متر بذارم، بریم جلو. مودیفای بهتون گفتم. حالا بریم سراغ چی؟ در مورد مرجه توضیح بهتون بدم. من وقتی مرج رو بزنم، اینجا لایه رو انتخاب کنم، ببین لایه من مرج شد با لایه پشتیش، کلا اومد چسبید دیوار، گچه شد 0، کلا رنگی اومد اینجا مرج کرد خودش رو، اومد اینجا رسون خودش رو به هسته دیوار من. پس مرج رو هم با هم متوجه شدیم. من کنسل کنم و برگردیم و همون 1 متر رو انتخاب کنم. خب اینم از مرج. اما یه گزینه دارم، اسپریت رژیون چیکار میکنه؟ تا الان آخر دیوارت مگه رنگ نیست؟ آخرین اینتریور ساید من اومده یه رنگ زرد رنگ گذاشتیم دیگه. اسپریت رو میزنم، کی گذاشتیم رو؟ جلسات گذشته گذاشتیم، درست شد؟ اینجا روی این لبه تعیین میکنم و میخوام روی مثلا اینجا فرض کنیم مثلا بذار من بالاتر رو بگیرم، مثلا میخوام 80 سانت از لبه دیوارم مثلا حدوداً، حالا جاش خیلی مهم نیست، بیام بالا اینجا یه دونه برش بزنم. الان برش من خورد البته روی اون یکی لایم، رو این لایم، درست شد. اینجا باید متاسفانه این دستگاه مقدار مشکل داره، بهتر شد. حالا من یه باری که برش رو میزنم شما میبینید. دوباره من اینجا اسپریت رو میزنم، میام مثلا حالا بالاتر، آره همین 70 سانتی هم بس، همینجا حدودا یه اسپریتی زنم. این چی میشه؟ قطع میشه. الان اینجا برای من یه تیکه قطع کرده. خب میتونم یه لایه ایجاد کنم، یه لایه دیگه ایجاد کنم، این لایه هم بیارم پایین، بعد بیام اساین لایه رو بزنم، این لایه رو اختصاص بدم به این لایه، درست شد؟ حالا بگم اینجا دیگه متریالش مثلا چوبه، درست؟ بذارم اختصاص بده. خب اختصاص اوکی میکنم. خب میگه که شمارت، اینا رو یه بار بهتون گفتم، شمارت درست کنم، اوکی میکنم. خب بذارم انجام بده دستگاه. سنگینه این کار براش و زمان برتره. اوکی بشه. بله.
خب این پنجره هم اوکی میکنم. برگردیم تو نمای تیریدی کار من و حالت کانستین کاره. ببینید این پایین اومد تغییر داد. من الان ریالستیک هم بذارم، ریالستیک نیا کنید اینجا چوب شد، بقیه دیوار من هم رنگه. حالا برای اینکه دیوار من هم اینقدر بلند نباشه به لول 2 میزنمش به این شکل. الان اینجا چوبه، اینجا هم رنگه، پشتش هم که خب آجر شد دیگه. این هم اون دیواری که حالا ما ابتداً ترسیم کرده، پنجره هم توش اگه یادتون باشه ما ترسیم کرده بودیم. خب پس الان اینو یاد گرفتیم، میتونیم اسپلیت کنیم، بیایم این یه تیکه دیگه اختصاص بدیم. حتی میتونیم بیایم اینجا تو ادیت تایپمون دوباره ادیتو بزنیم، حتی میتونیم ضخامت اینو دیگه تغییر بدیم چون یه لایه جداگونه است و میشه تغییرش داد. حالا من یه نکته میمونه قسمت سویپ، بعدتون بگم در مورد سویپ رو میزنم، اد میکنم، یه پروفیلی میخوام. من فعلا پروفیلی که خودش داده رو اوکی میکنم، اپلای اوکی. ببینید میاد برای شما یه چیزی این پایین مثل قرنیس یه چیزی اضافه میکنه به دیوار شما، اضافه میکنه به دیوار شما. من اینو اوکی میکنم، اوکی میکنم. ببینید الان این تو بچه خارجیه دیگه، به این شکل نیا کنید، به این شکل اومده. اینو این پایین دیوار من اضافه کرد. حالا ما که اینو نمیخوایم، میخوایم مثلا یه قرنیس مثلا کشی داشته باشیم یا قرنیس چوبی داشته باشیم. حالا بریم که برای این کار باید چی کار کنیم. خب ببین حالا میخوام قرنیسه رو ترسیم کنم. برای این کار میخوام قرنیس رو بسازم. برای اینکه قرنیس رو بسازم میرم توی فامیلی، فایل رو میزنم، نیو رو میزنم، اینجا فامیلی رو میزنم. اینجا برای من اینکه باز شد میام رو انگلیش و اینجا من متریک پروفایل رو انتخاب میکنم و اوکی دبل کلیک میکنم تا باز شه. حالا ببین وای میستیم باز شه، باز شد. میام یه شکل قرنیس مانم. ببین هنوزم وارد فامیلی ها نشدم و میخوام اینا رو شما درک کنید. به جاش وارد فامیلی ها میشیم. مثلا یه قرنیزی دارم 10 سانت ارتفاعشه، مثلا میشه اینجا، مثلا یه ضخامت مثلا 3 سانتی هم داره. حالا این قرنیزا رو کشیدم، یه خطی میکشم یه ذره. حالا مثلا میخوام اونجا تفاوت ایجاد کنم، یه همچین حالتی مثلا من داخل این قرنیس ایجاد میکنم. خب بعد چیکار کنم؟ اسپلیت هم برمیدارم، این یه تیکر هم میبرم. اوکی من تقریبا اون قرنیزی که مثلا دوست داشتم در اومد. اینو میزنم، میگه سیوش کن، میگم سیوش کن. میگه چی بذارم اسمشو، مثلا میگم بذار مثلا اصلا چی بگیم، GH سیو. خب برمیگردم اینجا رو ادیت دیوارم انتخاب میکنم، ادیت تایپش رو میزنم، ادیتش رو میزنم، میام اینجا دیگه. خب حالا میخوام اون قرنیسه رو اضافه کنیم. قرنیسه جای این بود دیگه، جای سویپ هم بود. سویپ چی بود؟ اومده بود پروفیل سی شکل داشتیم دیگه. خب حالا که میخوای قرنیسه رو اضافه کنی، اول باید قرنیسه رو تو پروژه لود کنی دیگه. خب پس میام اینسرت لود فامیلی،
برده بودم گذاشتنش توی داکیومنتس هم. میرم تو داکیومنتس هم جی اچ رو میزنم روش لود شه. خب لود شد، میام رو دیوارم ادیت تایپ ادیت. خب الان چی دارم؟ سویپ دارم. سویپ همو حالا نگاه کن، اینجا پروفیل جی اچ اومد دارم، میذارم اینجا اپلای. ببین یه قرنیز در من کشید. حالا میگم اون گزینه ها شونه، میگه آقا متریالش چی میخوای باشه؟ میگه میخوام چوب باشه مثلا. میگه میخواد چقدر فاصله چیه؟ نیا کن، من اینو مثلا میدم سی. نیا کن، اگر الان من اپلای کنم ببین 30 تا از بیس کار من اومد بالاتر واسه. خب برشی گردن رو همون مثلا صفر، این 3 سانتر نمیخوام. میگه از بیس شروع کنم یا از بالا؟ اگه من اینو بزنم رو بالا این رفت این بالا، ولی بزنمش رو بیس میاد این پایین. درست شو؟ میگه عمود باشه به کارت یا موازی کارت داشه یا عمود، که من عمود رو میخوام. میگه رو سطح بیرونی باشه رو سطح داخلی باشه؟ میگه رو سطح داخلی باشه. میگه چقدر آفستش کنم؟ این آفست رو نگاه کنم، بزنم کجا میره؟ ببین اومد جلو، آفست کرد از اومد به سمت جلو، پس این دیستنس میبرد بالا، آفست میاره جلوتر از کار. میگه فلیپش کنم میچرخونش. اینجا چون تقریبا قرینه است، یه مقدار نیا کن اینجا قرینه میکن میاره پایین. من فلیپو میزنم برمیگردم. خب ست و کاتفال و کاتیبه هم مهم نیست، اینا رو من چیزی کنم بهتون زر جلوتر میگم قشنگ متوجه میشه. اینجا کاری باشون ندارم، اینو اوکی میکنم. یه قرنیز چوبی برای من کشید، یه اوکی دیگه میزنم، دوباره اوکی میکنم برمیگردم. حالا میام تو پروژه، میرم سمت داخل پروژه‌مو، این دیوار رو میارم الان به این شکل. نیا کن، من بر من قرنیز چوبی اینجا با اون شکلی که من داده بودم، شکل و شمایلی که براش کشیده بودم تو لود فهمیدیم، به این شکل کشید. چقدر زیبا و تمیز در اومد. خب حالا بریم سراغ چی؟ بریم سراغ این گچبریه. گفتیم یه گچبری هم میخوایم بهتون بگیم. دوباره میام توی فایل نیو فامیلی، میرم روی انگلیش، دوباره متریک پروفایل، خب اینجا این دفعه از اینجا به سمت پایین ترسیم میکنم. یه با لاین بکشم دفعه، یه خط اینجوری میام. این ضخامت خطوط اینجا اگه مثلا براتون زیاده یا کمه بهتون قبلا گفتیم چی کار کنید تو درسای گذشته، میتونید برید و اینا رو انجام بدید. من حالا یه همچین حالتی یه دونم حالا اینجا بری به سمت معکوس کارم، بعد به صورت خطی میام اینجا و کارم اینجا میبندم. حالا مثلا یه همچین شکلی فرض کن من گچبری این شکلی دارم. هر شکلی که دوست دارید رو باش در بیارید. من فقط دارم از جنبه آموزشیش بهتون میگم. من اینو میبندم، میگه سیوش کنم، میگم یس، میگه چی بذارم، میگم مثلا جی وای. حالا مثلا به این شکل سیو میشه. برمیگم دوباره دیوار رو انتخاب میکنم، ادیت تایپ رو میزنم، میام کجا؟ میام ادیت. این دفعه چیکار میکنم؟ سویپ رو میزنم، یه اد میزنم. خب باز پروفیل رو ندارم، باید چیکار کنم؟ باید اول فامیلی رو لود کنم. پس میام تو اینزرت، لود فامیلی،
چی رو باید لود کنیم؟ جی وای. خب حالا برمیگردم میام رو دیوارم، ادیت تایپ رو میزنم، ادیت رو میزنم. خب چی رو میخوام؟ سویپ. حالا چی میخوام؟ اد. میخوام چیکار کنم؟ میخوام جی وای رو بزنم. خب چی میخوام باشه؟ مثلا همون گچ. خب این تا اینجا بذارین گچ رو اختصاص بده. خب این هست. میگه بیس یا تاپ، میگم تاپ کارمه، اپلای میکنم، اومد رو تاپ کارم این بالا. میگم سطح خارج نیست، به سمت داخل اپلای میکنم، اومد به سمت داخل کارم. خب چیزایی که میخواستم رو تنظیم کردم، اوکی میکنم، اوکی میکنم. یه ذره زمان میبره چون باید اختصاص رو دیوارا ترسیم کنم. و اوکی. خب الان نگاه کن، اومد این گچبری من این بالا کشید برام. درست شد؟ خیلی راحت و تر و تمیزم در. خب حالا به این شکل داریم میبینید دیگه. حالا اینو دیدیم، بریم یه گزینه دیگه داره. اینجا دیوار انتخاب میکنم، ادیت تایپ، دوباره ادیت، دوباره پریویو، این دفعه گزینه ریوالو رو میزنم، ادو میزنم. میتونم همون پروفیل مثلا جی اچ هم رو بدم. خب من اینو زن اینجا ببینیم، اپلای میکنم. این این دفعه از سمت داخله. چی کار میکنه؟ میگم آقا میخوام تو داخل کارم باشه، نه بیرون کارم. میذارمش اینجا. خب یه فلیپ هم میدم، نه فلیپ نیاز نداره، فلیپ نمیزنم. خب الان این کار رو برای من اینجا کشیده، درسته؟ میتونم بیارمش، گفتیم میتونیم بیارمش بالا دیگه، مثلا بیاریمش یه 60 سانت بالاتر. ببین کاری که میکنه، چی کار میکنه برای من؟ میاد در حقیقت اون تیکه دیوار منو، من اوکی کنم بتونی ببینی، اون تیکه دیوار منو حذف میکنه، اون شکل منو اونجا در میاره. یعنی چی؟ بکنم اپلای نکردیم منو. برگردم اینجا ریوی خب ببین من اینو به سمت اینتریور یه مقداری هم آفستش کنم، مثلا 10 تا 10 تا نه، این 2 تا کفایت کن. خب بیس و تاپش که میدونی دیگه چیه، اینتریورش هم که میدونی چیه، اورینشنش باز میدونی که عمود باشه یا موازی کارم باشه. پس این در حقیقت میاد برای شما اون تیکه‌ای که داری رو به این شکلی که میخوای در میاره. و چیزی که حالا من مثلا یه نمونه دیگه هم بخوام برات بذارم، اینم میذارم، یا حتی این مدل نگاه کن، همون
تیره رو من گذاشتم اینجا. ببین اومده چون اینجاست، نیا کن یه تو رفتگی با این شکل ایجاد کرده. یعنی چی؟ یعنی اگر من بیام اینجا همین ادیت تایپ رو بزنم، اینو گذاشتم که یه ذره بزرگتر بود بهتر ببینید، اینو بزنم بیارمش بزنمش رو همون جی وای، ببین اومده، میبینی یه تو رفتگی این شکلی برای من ایجاد کرده. خب از تو همون دیوارم اینو در آورده. حالا من اگر یه حالت دیگه هم براتون بذارم که آفست بهش ندیم که نره داخل، یه مقداری کامل لبه واسطه، شما اینجوری بهتر میبینید. ببینید دقیقا نیا کنید برعکس آیتم قبلیم داره عمل میکنه. یعنی من اینجا یه آیتم داشتم تو ادیت، آیتم سویپس که داشت بیرون میزد قرنیز، و اینجا انگار همون قرنیز رو داری تو دیوار کنده کاری ازش در میاری. هر شکلی که بدی اون رو برعکسش رو برات عمل میکنه. خیلی خوب، بیایم اینجا من دو تا گزینه دیگه هم به شما بگم. شما اینجا اگه بیاید تو این سربک والو بزنید، دوباره همون وال سویپ و وال ریوالو داری. وال سویپ رو میزنم، نیا کن اون همونو بر من یه سطح خارجی رو ایجاد کرد. دوباره برمیگردم والو میزنم، این دفعه ریوالو میزنم، ببین اومد یه سطح اینطوری برای من ایجاد کرد، خالی کردیم فضا رو. خب یه سری آیتم اینا دارن، همون آفست رو داره، لولش رو داره، چقدر از جایی که آفست شده فاصله داره از لوله. دوباره این یکی میتونی پروفیلش رو تعیین کنی. اینجا میتونی مثلا بگی نه من پروفیل مثلا جی وایر رو میخوام، میاد اینو برات تیزاره. یا این یکی به همین شکل، دوباره به همین شکل شما میتونی ادیت تایپش رو بزنی. و یه گزینه داره کاتوال، من این گزینه رو هم بهتون بگم که بد نیستش. خب این گزینه ما الان میگه گزینه داریم آفست شده فرام وال دیگه، درسته؟ من اگه اینو بزنم مثلا -40، خب این رفت داخل این دیوار. اینجا بتونید رفت داخل این دیوار و دیوار رو، این تیکه دیوار رو حذف کرد، خودش رفت داخل. ولی اگر من تو گزینه ادیت تایپ کاتوالم خاموش باشه، اپلای کنم، اوکی کنم، ببین میره داخل، ولی دیوار رو، اون یه تیکه دیوار حذف نمیشه و این حرکت اشتباهه. خب تا این گزینه‌هایی که حالا نیاز بود رو از گزینه ادیت تایپ دیوار چطوری بزنید، قرنیز بزنید، چطوری یه قسمتی از دیوار چوب کنید، یه قسمتش رنگمونه، چجوری توی دیوار کنده کاری در بیارید، چجوری بیاید گچبری بزنید و آیتم هاش رو بسازید، چجوری وقتی یه پنجره دارید وسط اونجا لایه هاتون رو درست کنید، در انتهای دیوار لایه هاتون رو درست کنید. همه آیتم ها رو به شما اینسرت و ات اند رو همه رو بهتون توضیح دادم و دیگه مطلبی نمونه که تو این جلسه بخوام بهتون توضیح بدم، جز اینکه ازتون خواهشمندم فقط ما رو یا سابسکرایب کنید یا دنبال کنید و ویدیومون رو لایک کنید تا ما رو در ادامه این مسیر یاری بفرمایید. تا جلسه آینده شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا